دوستان سلام. یکی از دلایل رایج روغنریزی در خودرویی که داره موتور تیوی 5 هستش، روغنریزی از طریق واشرهای درب قالپاق یا درب سوپاپ هستش. توی این ویدیو قراره با هم یکی از خودروهایی که از این ناحیه دچار روغنریزی هستش رو بررسی کنیم و واشرهای درب سوپاپ اونا رو عوض کنیم تا از روغنریزی اون جلوگیری کنیم. خب دوستان، این خودرو که می‌بینید از طریق واشر درب سوپاپ دچار روغنریزی شد و این روغنریزی همیشه یادتون باشه در موتورهای تیوی 5 از واشرهای درب سوپاپ یکی اینور یکی اونور که حالا با هم دیگه می‌بینید بسیار میتونه خطرناک باشه. چرا که مخصوصا این قسمت جلویی روغن ممکنه روی در واقع منیفولد گرم یا اگزوز ریخته بشه و دچار آتش سوزی میشه. با هم دیگه بریم و این واشرهای درب سوپاپ بررسی کنیم و بازشون کنیم. برای این کار باید ابتدا هواکش رو باز کنیم، شلنگ‌های بخار روغن در واقع درب کویل رو یا همون درپوش موتور رو باز کنیم و به ترتیب کپی سمت‌های جلو و عقب رو باز کنیم که زیر اون در واقع اون واشر قرار داره با هم دیگه تعویضش کنیم. خب شلنگ در واقع کنیستر رو در میاریم، شلنگ بخارات بنزین و یه گوشی میذاریم. این در رو باز میکنیم با پیشگوشی T20. با پیشگوشی T20 6 تا پیش داره که بازش میکنیم. به ترتیب بازش میکنیم. در باز میشه، میذاریم کنار. بعد از اون شلنگ‌های بخار روغن رو باز می‌کنیم. شلنگ‌های بخار روغن به صورت خاری این رو بخار در واقع زرد رو فشار میدید و با یه پیشگوشی به سمت عقب هدایت می‌کنید دو طرفش رو. این یکی هم همینطور. خب این هم همینطور. برای اینکه دسترسی بهتر باشه میتونید هواکش هم باز کنید. حالا من باز کردم اینجا گذاشتم و اگه خواستید باز کنید بستا شل میکنید و یه پیچ در داره که اینجا بازش میکنید. بعضی از مدل ها اگه دست در واقع مدل پایین باشه هم ممکنه نداشته باشه. بعد از این برای اینکه راحت تر باشیم و این تو دست پای خودمون گیر نکنه، اینو باید در واقع این محل اتصال شلنگ‌های بخار روغن به منیفولد صدر رو هم باز کنم. این هم یه سوکت خاری ماننده که راحتی در میاد. خب تو این قسمت اگه دقت کنید، من برای اینکه شما متوجه بشید در واقع دوربین جلوتر میبرم. اگه قسم دقت کنید، خب برای در آوردن درب سوپاپ در واقع واشرهای درب سوپاپ این موتور 1 2 3 4 5 6 7 8 تا پیچ داره روی این کپی هر دو طرف که با در واقع بوکس 10 میتونید اونا رو باز کنید و کپی ها در بیاد. شروع میکنیم به باز کردن پیچ ها. این دو تا پیچ های هم سعی کنید جایی بذارید که در واقع گم نشن و شما برای بستن دوباره اون دنبالش نگردید.
خب این 8 پیچ ما باز کردیم از درب سوپاپ قسمت جلو و اون رو با هم دیگه مشاهده میکنیم که به راحتی باز میشه و ببینید به میزان در واقع نشی روغن از این ناحیه نگاه کنید، بسیار زیاد. و این هم واشر درب سوپاپمونه. خشک شده ببینید. خب نکته‌ای که میخوام خدمتتون عرض کنم اینه که سعی کنید زمانی اینو باز میکنید که خودرو سرد شده باشه. در حالت گرما و گرم شدگی موتور اگر بخواید اینو باز کنید ممکنه این درب سوپاپ دچار تاب برداشتن بشه و بعد از اینکه واشر جدید رو عوض کردید دوباره دچار نشی روغن میشه. خب این از این میذاریمش کنار که اون هم باز کنیم و با هم دیگه این کار کنیم. این وری هم همینطوره، فقط حواستون باشه که پیچا رو نندازید به پایین و با دقت بازش کنید. اگه دقت کنید باز کردن در واقع این مدل دریق آلپاقا کار سختی نیست اگه بخواید اصولی انجام بدید و حتی من مطمئنم شما اگر نکاتی که خدمتتون عرض میکنم رو رعایت کنید خودتون در صورت مشاهده نشی روغن از خودتون در این مدل موتورها به راحتی میتونید این واشر رو تعویض کنید. خب این نشی روغن باز شده، ببینید که روغن ریزی بیشتر از این ناحیه بوده. این هم واشرشه، مشاهده کنید. خب این دوتا رو میریم برای شستشو و دوباره برای نصب میاریم. خب برای شستشو شما هم میتونید از اسپری استفاده کنید، اسپری شستشو دهنده، و هم از در واقع بنزین، اما باید حتما نکات ایمنی رعایت کنید، حواستون باشه تو محیط بسته این کار نکنید و از شعله و حرارت هم به دور باشید. صورت کامل مخصوصا این جایی که درب سوپاپ میشینه حتما شستشو بدید. من یه اسپری زدم یه مدت در واقع جلگیش میکنه و دوباره میام با اسپری و همچنین با بنزین هم این کار رو میکنم و شما بدونید که با بنزین هم میشه شستشو. بعد از اینکه یه مدت این اسپریمون من میام دوباره شستشو رو انجام میدم. این موتور زیاد جرم نداشت، معمولا موتورهای تیو5 بسته به نوع روغنشون و اینکه معمولا رسیدگی بیشتری میکنن خود صاحبان و خودرو، جرم کمتری روی درب سوپاپ ما میبینیم. خب
بعد از اون باد میگیریم این در واقع در سوپاپا رو در صورتی که باد نگیرید و در واقع خشک نکنید وقتی واسطه‌جاذبه میذارید اگر بنزین یا مایع در واقع انگشت‌رسوب یا حالا سوسکی دهنده روی اون باشه باعث میشه که این عامل واشر جدیدی که میندازید خشک بشه و زودتر خراب بشه. پس حتما اون رو حالا ممکنه بگید شما شاید در منزل باد نداشته باشید. اینا حتی اگر شما یک پارچه دستمال کاغذ یا هر چیزی میتونید خشک کنید و در معرض آفتاب قرار بدید که بخارات از بین برن. دربی که در واقع درب روغنریز روش قرار دارن باز کنید، چون بعد از شستشو ممکنه این جرم ها اطراف این درب قرار بگیره و اون هم یک باد بگیره. شستشوی در واقع کوچیک هم بدید. خب بعد از این کار با یک پارچه هم من اونو تمیز میکنم. خب با یک پارچه هم دیگه دو جاها رو خشک میکنیم، مطمئن باشیم از در واقع خشک بودن اون. بعد از اینکه در واقع کار شستشو و خشک کردن درب سوپاپا رو انجام بدیم، نمونه درب سوپاپای جدید رو که درب سوپاپای اصلی و در واقع مربوط به خود خودرو از شرکتی من باز میکنم و این درب سوپاپای جدید ماست. خب یه نکته که میخوام خدمتتون عرض کنم، دقت کنید نحوه بستن این درب سوپاپا به گونه‌ایه که این خارهایی که میبینید اینجا قرار داره به سمت داخل میره و یک برآمدگی واشر مانندی هم این قسمت ها وجود داره، پس جابجا نبنده میشه. این سوراخ ها رو میبینید، این برآمدگی های درب سوپاپ داخل این شکل و در واقع با یک فشار درست و راحتی جا میفته. این برای درب سوپاپ یه سطح صاف هم اگه داشته باشید و تمیز باشه میتونید یک فشار بدید که از در واقع جا رفتن اون مطمئن باشید. خب دو مورد همینه. باید دقت کنید که به شیوه صحیح اونو قرار بدید.
اگر باز هم میخواید نکات بیشتر بگم ببینید، مثال میزنم، این شرکت ایساکو، اینجا نوشته ایساکو به سمت داخل، یعنی در واقع وقتی شما اینو میذارید به سمت بالا قرار میگیره. حالا هر برندی هم که باشه اینو میتونید در نظر. نکاتی هم در انتخاب واشر مناسب است. اولی که واشر با کیفیت اورجینال حتما استفاده کنید. واشرهای تقلبی ممکنه به صورت فرسوده بشن و باعث نشی رو شد. جنس واشرها هم که معمولا از جنس لاستیکی یا سیلیکونی است. خب بعد از اینکه از در واقع واشر و کیفیت اون مطمئن شدیم، باید حتما محل نشستن واشر رو و تمام سطح نشیمنگاه درب سوپاپ که روی سطح سلند هستش و همچنین شیارهای درب سوپاپ کاملا تمیز کنیم. بعد یک دستمال یا پارچه تمیز استفاده کنیم که اون سطح کاملا تمیز بشه. و همچنین باید سطح در واقع نشیمنگاه سرسیلند یا همون درب سوپاپ رو بررسی کنیم که یک وقت خراش یا در واقع تاب نداشته باشه، ترک یا تابی نداشته باشه که باعث آسیب یا دوباره نشتی روغن بشه. ضمن اینکه واشر قبلی هم حتما دقت کنید که با وقتی جدا کردید از باقی موندن تکه‌های قدیمی روی سطح جلوگیری کنید. خب حالا بریم سراغ بستن درب سوپاپ. درب سوپاپ عقبی اول شروع میکنیم به بستن، بعد میریم سراغ درب سوپاپ جلویی. دقت کنید که محل در واقع بستن پیچ ها با سوراخ هایی که روی درب سوپاپ برای پیچ ها هستش یکسان باشه و دقیقا روی هم قرار داده باشه و بعد شروع میکنیم به بستن پیچ ها با دست. دقت کنید پیچ ها رو به صورت ضربدری از مرکز به کناره ها به آرامی سفت کنید و در واقع قبل از اون هم پیچ‌ها رو ببینید همینجوری که خدمتتون عرض کنم تمیز کنید که ممکنه حالا تعمیرکار قبلی چسب زده باشه یا هر چی، این پیچ‌ها دچار کثیفی نباشه. اگر ما پیچ‌ها رو به صورت ضربدری از مرکز به کنارها به آرامی سفت کنیم، این کار به توزیع یک نواخت فشار کمک می‌کنه و در واقع از تاب برداشتن درب سوپاپ جلوگیری می‌کنه. خب بعد از اینکه پیچ‌ها رو به صورت با دست به صورت چند رزوه بستیم، شروع می‌کنیم به صفر کردن پیچ‌ها با بوکس و جرجر. دقت کنید که گشتاور مناسب استفاده کنید. گشتاور پیچ‌ها طبق دفترچه راهنمای خودرو معمولا حدود 8 تا 12 نیوتن متر برای موتور تی 5 هستش. دقت کنید که پیچ‌ها رو به صورت ضربدری در 3 مرحله صفر کنید و هر مرحله رو سعی کنید فشار زیادی وارد نکنید. چرا؟ چون فشار زیاد میتونه باعث خراب شدن واشر یا حتی ترک خوردن درب سوپاپ بشه، چون جنس اون از جنس پلاستیک هستش و همین کار در واقع صفر بستن این پیچ‌ها ممکنه آسیب جدی به درب سوپاپ و دوباره نشتی روغن را در پی خواهد داشت. خب برای بستن درب سوپاپ جلویی هم مثل درب سوپاپ عقبی دقت میکنیم که واشر روی جای خودش نشسته باشه. یه بررسی اجمالی میکنیم و شروع میکنیم به بستن درب سوپاپ جلویی. اگه دقت کنید یه مقدار روغن در این قسمت وجود داره که من حتما باید قبل از اون تمیز کنیم. نشتی روغن از اون موقعی که تمیز کردیم تا الان به دلیل در واقع نشتی از اون یکی از سوراخ‌های فشار روغن هستش که ما این رو اون سوراخ رو خالی می‌کنیم که تا وقتی که بسته میشه روغن دیگه دوباره روی سرسلند نریزه.
خب بعد از بستن دستگاه جلویی شیلنگ‌های بخار روغن رو وصل می‌کنیم و در واقع در جای خودش قرار میدیم که بعد از اون در واقع کویل رو می‌بندیم روی اون محافظ کویل و همین شیلنگ‌های بخار روغن رو می‌بندیم رو و همونجور که می‌بینید پیچ‌هایی که خدمتتون عرض کردم 6 تا پیچ رو داره روش قرار میدیم و بعد از اون هم در واقع شیلنگ بخار بنزین رو روی قسمت خودش قرار میدیم. این شیلنگ بخار بنزین که در قسمت خودش قرار میگیره و بعد هم که هواکش رو میبندیم. نکات تکمیلی که خدمتتون میخوام عرض کنم که باشه در سوپاپ معمولا با گذشت زمان و حرارت زیاد موتور سخت میشه و شکننده میشه. بهتره هر 40 تا 60 هزار کیلومتر رو بررسی و تعویض کنیم. علائم خرابی همونی که نشی روغن از اطراف درب سوپاپ دارید، دود ناشی از سوختن روغن روی منیفولد داریم و کاهش سطح روغن هم یکی دیگه ازشون داریم. از ابزارهای مناسب استفاده کنید. در هنگام شستن درب سوپاپ یا هر ناحیه دیگه دقت کنید که در کنار حرارت این کار انجام ندید.